سلام به همه رفقای عزیز و دوست داشتنی، خیلی خوش اومدید. امروز هم میخوایم با هم یه غزل دیگه از حافظ رو با هم بخونیم که ببینیم چه پیامی برای امروز من و تو داره. حافظ همیشه بلد بوده با چند تا بیت یک دنیای تازه جلوی چشممون باز کنه. پس یه نفس عمیق بکش و بذار شعر کار خودشو بکنه. خب اگر آماده ای بریم سراغ غزل. اینجوری شروع میشه غزل 472. ماه اگر بی تو برآید به دو نیمش بزنن، دولت احمدی و معجزه سبحانی. اینجا حافظ میگه که عظمت تو اونقدر بالاست که حتی ما هم جلوت کم میاره. یه جورایی میخواد بگه وجودت مثل یک معجزه است. توی بیت بعدی میگه گرچه دوریم به یاد تو قدح میگیریم، بعد منزل نبود در سفر روحانی. یعنی حتی اگر از هم دور هم باشیم، توی یاد و دل من همیشه جا داری. وقتی دل آدم با کسی باشه فاصله مکانی دیگه مهم نیست. آخرش هم این بیت قشنگی که میگه ای نسیم سحری خاک در یار بیار، که کند حافظ از او دیده دل نورانی. همیشه گفتیم وقتی صحبت از باد سحری میشه، باد صبحگاهی میشه، اون پیام رسانی که بین حافظ و معشوق بوده. همیشه حافظ حرف دلشو به باد صباح میگفته که پیامو ببره برای معشوق، و همیشه صحبت از بوی زلف یار بوده، نسیمی که باد صباح براش به ارمغان می آورده. و باز هم اینجا از نسیم سحری داره استفاده میکنه، میگه خاک در یار واسم بیار، که اون خاک در یار و دیار یار و منزل یار رو میخوام سرمه چشام کنم و چشم سو و نور بگیره. حافظ از نسیم صبحگاهی میخواد که یار رو براش به این صورت تداعی کنه. پس میبینیم که حافظ با چند تا تصویر ساده، با چند تا مثال ساده اومده هم از بزرگی و عظمت میگه و هم از عشق و دلتنگی. اگر بخوایم یک توضیحی راجع به غزل‌های حافظ بدیم، بین خیلی از شعرا میبینی یک سبک شعر گفتن متفاوته. تو زمانه‌ای که حافظ داشته زندگی میکرده، تو اون زمانه‌ای که یکم دوران حاکمیت متفاوت بوده مثلا با زمان سعدی یا با دیگر شعرا و بزرگان سخن، حافظ خیلی از جاها دو پهلو حرف زده. خیلی از جاها اومده موارد رو به گونه‌ای گفته که حکومت، اون حاکم وقت، نتونه ازش ایراد بگیره. خیلی جاها صحبت از زاهد کرده، خیلی جاها صحبت از رند کرده، خیلی جاها صحبت از خانقاه کرده، خیلی جاها صحبت از خرابات کرده. و این همون عنصریه که اجازه میده به من و تو بخوایم بیایم تفعال بزنیم به فال حافظ، به کتاب حافظ، و هر کسی بخواد برداشت خودشو داشته باشه، هر کسی بخواد اون تعبیر خاص خودشو داشته باشه. اینو لازم دونستم که این قسمت از پیام با شما به اشتراک بذارم. بریم ببینیم حالا از یک زاویه دیگه نگاه کنیم، ببینیم حافظ داره یک نقشه جالب از فضیلت‌های انسانی رو داره میکشه، یک سری از خصایص انسانی رو داره متصور میشه توی این غزل. تو همون اول کار حرف از عدل و عدالت میزنه، میگه یک جامعه وقتی زیباست که توش انصاف و داد باشه. بعد خیلی قشنگ میگه حتی کسایی که تو رو ندیدن هم با شنیدن اسم و اعتبارت ایمان و امید پیدا میکنن. صحبت از بخشش و کوشش میاره وسط. این دوتا مثل دوتا بالون برای پرواز آدم هستن، بخشندگی و تلاش. آدمی که بخشنده است سبک میشه، راحت تر اوج میگیره، و کسی که اهل کوشش و تلاشه
اصلا سقوط براش معنی نداره. یه جایی هم صحبت از محبت میاد وسط، یه جایی هم میره سراغ محبت و یاد همیشگی، همون بیتی که گفت حتی از دور یاد تو قدح میگیره. این خیلی شبیه دنیای امروز ماست، مثل وقتی که از همدیگه دوریم ولی با یک پیام، با یک تماس قلبامون نزدیک میمونه. و قشنگترین بخشش اونجاست که حافظ به نسیم سحر میگه خاک پای یارو براش بیاره. این یعنی اوج تواضع عاشقانه است، یه جور حس خالص و بیریا که میگه من از کوچکترین نشونه تو هم نور میگیرم. وقتی که ایمانت قوی باشه، وقتی که دلت قرص باشه، وقتی که ترس توی زندگیت نیست، حتی با یاد به دست آوردن، حتی با امید کوچیکم تو زندگی میتونی قدم برداری و سفر روحانی خودتو ادامه بدی. و در نهایت کل این قضیه یه جور دعوت به آرامشه، همون سفری که توش فاصله ها مهم نیست بلکه نزدیکی دل و معنویت حرف اولو میزنه. انگار حافظ میگه عدالت، امید، بخشش، کوشش، عشق، وفاداری، تواضع، همه چیزایی که توی زندگی ما امروز من و تو رو زنده نگه داشته، همون عناصر حیاتی که مثل هوا و آب برای روح آدم ضروریه. پس این غزل فقط یک ستایش از یک معشوق نیست، یه جور نقشه مخفی برای بهتر زیست من و توه. خب خوندیم با هم تا اینجا 3 از بیت‌های گزیده غزل 472 از حافظ شیرازی رو. ولی تویی که اینجا هستی من میدونم منتظر یک نشونه، بهونه یا یک فرصت برای ادامه دادنی. همین ابتدا بهت بگم که بخت و اقبال یارته. حتی با همه مشکلات آخرش قراره که تو به مقصودت برسی، چون اراده و پشت کارت فولادیه. خیلی جالبه، مفتخرم اینو بهت بگم که ستاره اقبالت در حال درخششه، جای نگرانی نیست. اضطرابی که داری بیشتر از عجله و شک و تردیده. پس سعی کن مسلط باشی به احساسات خودت. و چقدر خوب که میتونم بهت تبریک بگم که با خدا باش و دل رو روشن کن که چنین شرایطی برات مهیا شده. مثل بارون مهربونی کن و به دیگران مهر بورز، بدون هیچ کم و کاستی، بدون هیچ نگرانی. به زودی شاهد و مقصود رو در آغوش قرار بگیری و زندگیت انقدر خوب پیش بره که همه چشما به سمتت خیره بشه. توی مسابقه بزرگ زندگی قراره اون صدر نشین باشی. با چی؟ با تلاش و پشتکاری که داری. خیلی از مواقع چنین چیزی اگر خود من اون نیت قلبیم بهش آگاه نباشم بشنوم، میگم خب اینم یک پیام کلیشه‌ایه که از حافظ یا از دل یک فال داره به من میرسه و چقدر تکراریه. ولی واقعا باید ببینی پیش خودت معنی موفقیت چیه. معنی موفقیت اینه که امروز تو مسیری باشی که توانایی برداشتن یک قدم مثبت دیگر رو داشته باشی. این یعنی مسیر موفقیت. ما زمانی که تو چنل راز، تو کانال راز با هم دیگه همسفر هستیم، همگی بر این نظر متفق القول هستیم که معجزه طوری نیست که یک دفعه ظهور کنه و من و تو چشمامونو باز کنیم یا از خواب بیدار شیم یا با یک بشکن زدن ببینیم واو اون چیزی که میخواستیم مهیا شده. ما به این نتیجه رسیدیم که موفقیت انجام کارهای کوچک در دراز مدته. یه روزی به خودمون میایم میبینیم چقدر تغییر کردیم، چقدر فاصله گرفتیم با اون شرایط قبلی، چقدر عوض شدیم، چقدر طرز فکرمون عوض شده، چقدر
عادتهای درست امروز تو زندگیمون هست. پس خواهشم اینه هیچ وقت میزان موفقیت رو با اون مقدار پولی که تو حساب بانکیت هست نسنج. اون لایف استایل و اون سبک زندگیه که سرمایه اصلی هر فرد توی زندگیه. اون سرمایه رو داشته باشی، یاد گرفتی که تو لحظه زندگی کنی، یاد گرفتی که از کوچکترین چیزها هم لذت ببری. ولی آیا این مورد اختلاف نظر داره با این که من بخوام به سمت اهدافم قدم بردارم؟ یعنی من دیگه پس یاد بگیرم که آرزوامو کوچیک کنم، با همین چیزهای کوچیک بخوام قناعت کنم؟ مسلماً که چنین چیزی نیست. پیام اینو از من و تو نمیخواد. من و تو باید برای بهتر شدن شرایط زندگیمون تلاش کنیم. باید بلد باشیم که اهدافمون رو بزرگتر کنیم، سفرمون رو بزرگتر کنیم. ولی یک نقطه ای هست، جایی که ما تواناییشو داریم ادامه بدیم و جایی که در توانمون نیست رها کنیم. این لایف استایل اینه که اون حد و مرز رو بلد باشیم. تو این پیام چیزی که ازش دریافت میکنم، اگر مسافرتی پیش رو داری یا امکان سفری برات مهیا هستش، حتما استقبال کن، برات اومد داره. اگر قرضی داری، دینی داری که حتی طرف مقابل و شخص نسبت بهش آگاه نیست و اصلا در جریان نیست، اونو به هر نحوی که بلدی ادا کن. خرید و فروش تو چنین شرایطی برای تو نفع هم مالی هم معنوی داره و از اون خرید و فروش هایی میشه که هم دو طرف راضی هستن و خیر و برکت برات میاره. اینو در نظر داشته باش. اگر میخوای شغلی عوض کنی یا علم جدیدی میخوای یاد بگیری یا در فکر آموزش دیدن یک دوره یا یک مهارت خاص هستی، حتما اون رو هم عملی کن. یک نکته مهم که پر از رنگ و انرژی، بهترین رنگ برات نقره‌ای و سفیده و اینها میتونه قلب تو رو روشن کنه. پس این قلب مهربون رو با لجبازی و وسواس‌های الکی خراب نکن. با تلاش و مهر ورزیدن صاف و صیقلی نگه دار قلب تو تا شایسته محبت و مهر باقی بمونه. خب رفقا، این هم پیام امروز حافظ. امیدوارم هر کسی سهم خودشو از این پیام زیبا گرفته باشه. یادت نره که زندگی فقط با نگاه به نشونه ها و الهام گرفتن از دل حافظه که قشنگتر و جذابتر میشه. اگر به توسعه فردی و رشد شخصی هم علاقه داری، حتما به ویدیوهای فراز اسکیلز سر بزن. آدرس کانال توی دیسکریپشن این ویدیو هست. اونجا هم مسیر تازه‌ای برای پیشرفت و آرامش مطمئنم که پیدا میکنی. تا دیدار بعدی پر از نور و آرامش باشید.